بسم الله الرحمن الرحیم. برام و یاد خداوند دانا و بی همتا. بازم سلام خدمت همه شما شاگردای خوب و نازنین. انشالله که همگیتون خوب و صحتمند باشین و روزه های درسی رو به خوبی سپری کنین. در این درس در واقع جلسه اول از فیزیک ما به انگلیسی هست که یک صنف نو شروع هست. در واقع درس ها از ابتدا شروع شده، به می ترتیب آپلود شده میره ویدیوهایشان. اولین درس ما هست که از معرفی فیزیک شروع میشه. پس شما حتما در جریانی که ویدیو رو میبینین نوت برداری کنین، سوال، مشکل، هر چیزی که داشتین رو برای ما کامنت بگذارین انشالله و به می شکل ادامه میتیم و شما میتونین که در ضمن از که دانش خود را در زمینه مضمون فیزیک بالا ببرین، برای انگلیسی شما خیلی مفید تمام میشه. پس حتما ویدیوها را تماشا کنین و ویدیوی را از دست ندین. So friends, let's get started from the definition of physics. In the science of physics, we're going to talk about the science of physics. So here we have a definition of the physics. What is physics? As you can see here, friends, physics is the fundamental science that seeks to describe the physical world. در واقع دانش هستن یا دانش بنیادیه که تمام دنیای فیزیکی رو بر ما تشریح میکنه فیزیک هستن. Okay, using what? A small set of core concepts که در واقع این دنیا را با استفاده از here using a small set of what? Core concepts, equations and assumptions. دنیای فیزیک بر اساس یک سلسله کانسپت ها، یک سلسله معادلات و همچنان یک سلسله فرضیات استوار هستند و با استفاده از این موضوعات برای ما و شما کلن قوانین طبیعت را به معرفی میگیره فیزیک. So here we have another definition of the physics. Physics is the art of seeing order within the complexity of the universe. قسمی که شما میبینین دنیای اطراف ما و شما یک دنیای پر از رمز و راز است، یک دنیای مغلق و پیچیده هستند. بسیاری موضوعات وجود داره که ما نمیتونیم درکشان کنیم بجز ای که ما در واقع دست به دامن قوانین فیزیک شویم. Or physics is a language that uses a few simple rules to describe the motion of what stars. حتی اگر ما بیایم حرکت سیارات، ستاره ها، منظومه های شمسی را بررسی کنیم، فیزیک کاملا ارتباط میگیره با اونا و برای ما و شما میگه که چه گپ هستن. Or the behavior of atoms. حتی اگر در مورد کوچکترین ذره که در طبیعت ما و شما داریم، کوچکترین ذرات تشکیل دهنده اجسام که ما برش اتم میگیم، بازم فیزیک در مورد این گپ میزنه. And the technology we use every day. حتی تکنولوژی که امروزه ما و شما ازش استفاده میکنیم بسیاری هایشان در واقع ارتباط مستقیم میگیرد با دنیای فیزیک و فیزیک با آنها هم سر کار داره. So finally we can mention this that physics is everything and everywhere. فیزیک در واقع در هر کجا مشاهده میشه و بسیاری چیزها را بر ما میاد تشریح میکنه. You may consider this example, friends. شما این مثال بیاین در نظر بگیرین. هر کدام شما دیگه حتما بعضی ها متر دارین یا دیدین. Let's get started from this part. That is what? Related to physics, electromagnetism, battery, starter and headlights. مثلا اگر شما بیاین یک قسمت از موتر خود رو در نظر بگیرید، باتریش هست، با فیزیک ربط داره. استارتر چیزی که روشن میکنه موتر رو و همچنان چراغ‌های پیش رو کلن با دنیای فیزیک سر و کار داره که در واقع او شاخه از فیزیک که روی ای گپ میزنه الکترومغناطیسم یا الکترومغناطیسم ما میگیم که همزمان از برق و مغناطیس بحث میکنه. The next one, thermodynamics, efficient engines, use of coolants. شاخه دیگر از علم فیزیک که ما برش ترمودینامیک میگیم که از حرارت و درجه حرارت و گپا بحث میکنم. مثلا ماشین هایی که اینجا استفاده شدن ماشین های حرارتی یا هیت انجین برشان میگیم.
در واقع فیزیک با اینا سر و کار داره. یا حتی همین پکه و سرد کننده ای را که در موترها استفاده میشه بازم با فیزیک سر و کار داره. قوانین بر اساس قوانین فیزیک کار میکنه. So as you can see this part, the lights, optics, headlights and rear mirrors. مثلا اگر شما این قسمت رو در نظر بگیریم، چراغی که در موتر استفاده شده یا آینه عقب نما rear view اگر شما در نظر بگیرین یا آینه عقب نما رو، اینا بازم بر اساس قوانین فیزیک استوار هستن که شاخه از اپتیک روی گپ میزنه. And the next one, if you consider this part of the car, vibrations and mechanical waves, shock absorbers and radio speakers, all of them are related to physics. این قسمت را اگر شما در نظر بگیرید، در هر موتر اینجا یک اسپرینگ استفاده میشه که در واقع اینمی هم بحث فیزیک هستن که در اینجا شاک ابزوربر استفاده میکنه یا آنهایی که مثلا لرزگیر هستن. اگر امی اسپرینگ های موتر دیده باشین در پهلوی خود یک ضربگیر یا مثلا چیزی که لرزش را کمتر میکنه، کنترل میکنه استفاده میشه، بحث فیزیک هستن. اسپیکرها یا سیستم ساوندی که در موتر استفاده میشه مربوط به فیزیک هستن که در واقع بخش وایبریشن میشه، بخش مکانیکال ویوز میشه، امواج مکانیکی که کلا دو قسم موج داره، موجی مکانیکی یا الکترو مغناطیس ما داریم، اینا کلا مربوط به فیزیک میشه. So if you consider this part like mechanics، بخش مربوط به شاخه از فیزیک مکانیک میشه، about spinning motions، مثلا حرکت هایی که دورانی و چرخشی هستن مثل حرکت همین تایر موتر، of the wheels, okay, tires that provides enough friction and what traction. مثلا تایر موتر اگر شما در نظر بگیرین، خب هیچ تایری لشم نیستن، قسمت هایشان درشت میشه. چرا؟ چون بیا یک فریکشن، اینجا بحث فریکشن یا مثلا استکاک به وجود میاد و اگر اینمی درشته نباشد موتر به صورت درستی حرکت نمیکنه یا ترکشن، کشیش و چسبیش اینجا به صورت منظم به وجود نمیاد. پس ساده ترینش ما و شما آمدیم در یک موتر اگر بررسی کنیم، بسیار از کانسپت های فیزیک اینجا استفاده شده تا ما رو بتونه کمک کنه. So that is why I mentioned that physics is everything and everywhere. So friends, in this section we're going to talk about major areas of physics. In this table, areas within physics, the first column belongs to name, the second column belongs to subjects, and the third column belongs to examples. About the first one, as you can see, mechanics. Mechanics totally talks about motion and its causes, as well interactions between objects like falling objects, fraction, so wave, spinning objects. شاخه اولی از علم فیزیک را که فیزیک مکانیک برش میگن، در موقع در مورد حرکت و علتهای حرکت بحث میکنه، در مورد تعامل و همچنان جذب بین اجسام گپ میزنه که تمام اجسام همدیگر رو جذب میکنه. خب ما پیشتر رفتیم روی قوانینی که در طبیعت وجود داره، قوانین نیوتن، اینا کلا گپ میزنیم. خب مثال هاشون مثلا چرا اجسام سقوط میکنه؟ به خاطر کشش جاذبه زمین یا قوه جاذبه زمین هستن. فرکشن، استکاکی وجود داره، مخالفت در برابر حرکت. وزن چی است؟ مثلا اجسامی که اسپینینگ هستن یا چرخشی حرکت میکنن مثل حرکت سیارات به دور خورشید. خب اینا کلا فیزیک می به این سوالات جواب میده و اینا کلا زیر مجموعه فیزیک مکانیک میشه. The next one, thermodynamics. It talks about heat and temperature, melting and freezing processes or engines or refrigerators. شاخه دیگری از ترمودینامیک که در علم فیزیک ترمودینامیک گفته میشه، در مورد حرارت، در مورد تمپرچر، درجه حرارت، در مورد که مثلا از ذوب شدن یا مثلا فریز شدن، یخ زده شدن، مراحلی که به خصوص در مایعات چه وقت ذوب میشه، چه وقت فریز میشه، یخ میزنه. ماشین هایی که وجود دارن، ماشین های حرارتی، مثلا همین خود یخچال، رفریجریتور چه قسم کار میکنه. اینا کلا در فصل شاید در چپتر دهم این فیزیک ما و شما انشالله رویش گپ میزنیم. The next one is vibrations and wave phenomena.
موضوعاتی که مربوط به وایبریشن لرزش میشه، فیزیک امواج ما برش میگیم. این پدیده ها را هم در واقع میایم زیر مجموعه vibrations and wave در این شاخه از فیزیک ما مطالعه میکنیم. It talks about specific types of what repetitive motions، در مورد حرکت های تکراری یا repetitive گپ میزنه که باز ما بحث اهتزاز وقتی که میآید، اهتزاز خودش در واقع یک نوع از repetitive motion هستن. So about springs for example، spring ها را اگر در نظر بگیریم، فنر یک اهتزاز درش به وجود میاد. pendulum، ما رقاصه را اگر در نظر بگیریم، sound که خودش یک موج هستن در واقع و از اهتزازات به وجود میاد. اینا رو زیر مجموعه شاخه از فیزیک میشه. The next one is optics، فیزیک اپتیک، بخش های دیداری، آنچه که ما شما سبب رویت اجسام میشه یا مثلا باعث میشه که ما اجسام را ببینیم یا کلا مربوط به بینایی میشه. Like lights for example، like mirrors، lenses، ما آینه ها رو مطالعه میکنیم، عدسه ها رو مطالعه میکنیم. color، رنگ ها، 7 رنگ تجزیه میشه. astronomy، حتی ستاره شناسی مربوط به یک شاخه از علم فیزیک میشه. The next one is electromagnetism. الکترومغناطیسم یا فیزیک الکترومغناطیس برش میگه که همزمان از برق و مغناطیس بحث میکنه. It talks about electricity, magnetism and light. در مورد برق، در مورد مغناطیس و در مورد نور گپ میزنه که در واقع یک رابطه بسیار نزدیک بین الکتریسیتی برق و مغناطیسم یا مغناطیس وجود داره که بعد ما شما در فصلهایشون میخوانیم اینا رو. So it talks about electrical charge، در مورد چارج های برقی گپ میزنه. The next one is circuitry، سرکت یا دوره برقی یا سلسله برقی در واقع جا گپ زده میشه. permanent magnetism، magnets، مغناطیس های دائمی. electromagnetism or magnets، مغناطیس های برقی که با وجود میاد، با جریان برق مثلا مغناطیس تولید میشه، روی اینا گپ میزنه. اینا کلا زیر مجموعه فیزیک الکترومغناطیس یا الکترومغناطیسم میشه. The next one is relativity، فیزیک نسبیت ما برش میگیم، شما حتما اینا رو در منابع فارسی روبرو شدین. So it talks about particles moving at any speed، در مورد ذرات گپ میزنه که با سرعت‌های متفاوت حرکت میکنه. including very high speeds، حتی در مورد سرعت‌های بسیار بالا بحث میکنه که بنیانگذارش جناب آقای انیشتین هستن و در مورد سرعت‌های بسیار بالا بحث میکنه، مثل سرعت نور. That you know it is about 3 times what 10 to the 8th power meter divided by what second، که سرعت نور در حدود 3 ضرب 10 به توان 8 متر بر سکند هست، بسیار یک سرعت بالا هست. So it talks about particle collisions، در مورد تصادم ذرات. particles، accelerators، عامل تعجیل دهنده ذرات. nuclear energy، در مورد انرژی هسته‌ای کلا اینا گپ زده میشه. And the last branch of the physics is quantum mechanics که برش مکانیک کوانتوم میگن. So it talks about what behavior of submicroscopic particles، در مورد دنیای بسیار یا ذرات کوچک در طبیعت بحث میکنه. ذرات مایکروسکوپیک مثلا اتم ها، مولکول ها یا کوچکتر از اتم، الکترون، پروتون، اینا بحث های فیزیک کوانتوم میشه. The atom and its parts که در مورد اتم و همچنان ذراتی که در اتم بازم وجود داره، این شاخه از فیزیک میگه میزنه. So finally physics in everyday life. If you consider in everyday life, friends, any question involving temperature, size, motion, position, and beside them shape or color involves physics. اگر خلاصه همه ای گپا رو ما بگوییم، فیزیک در زندگی روزمره ما و شما هرچی که با حرارت و درجه حرارت، سایز، اندازه، حرکت، موقعیت، شیپ، شکل، رنگ، هر چیزی که با اینها سوال پرسیده میشه در واقع فیزیک میآید در مورد اینا برای ما و شما جواب میده. So it was the first lesson of the physics class for today. اولین درس فیزیک ما و شما بود. That we talked about physics definition، تعریف فیزیک رو ما اینجا گفتیم. The second definition for the physics. So real world examples، مثال هایی که در دنیای واقعی ما با روبرو میشیم و با فیزیک سر و کار داره، اینجا شما مشاهده کردین. So these are the areas of the physics، حوزه ها یا ایریایی که فیزیک در اونجا فعالیت دارن یا بخش بندی میشه. مکانیکس، فیزیک مکانیک داشتیم، همه موضوعاتش مشخص شد. ترمودینامیکس، فیزیک ترمودینامیک، همه شاخه‌هاشون مشخص شد. Vibrations and phenomena،
در واقع فیزیک موج و ما اهتزاز برش میگیم. کلا معلوم شد در کجا فعالیت میکنه. اپتیکس فیزیکی که مربوط به نور و چیزهایی که مربوط به بینایی بصری میشن. الکترومغناطیسم فیزیک الکترومغناطیس. relativity نسبیت. mechanics or quantum mechanics مکانیک کوانت که برش میگیم، از دو ذرات بسیار کوچک وصل میکنه. اینا کلا موضوعاتی بود که ما و شما اینجا خواندیم. خب درسای بعدی هم به می شکل در ادامه اینا آپلود میشه، شما میشه منظم اینا را دنبال بکنید و بعد در بعضا درس ها حل سوالات داریم و با شما تمرین گذاشته میشه. تا درس بعدی خداوند یار و نگهدار همه شما باشد.